خوش اومدید به نوالیسم مدرن که در شمنیسم کاستاندا رو به زبان امروزی تجزیه و تحلیل می‌کنی. خب دوستان، تو این ویدیو کماکان قرار هستش که در رابطه با سازوکار انرژی خاری موجودات سایه و یغماگری پروازگران در دقت اول بیشتر بحث بکنیم. اما قبلش درباره منطقی که این پروازگران به ما انسان‌ها هدیه کردند میخوام صحبت بکنم. احساس بکنم به اندازه کافی توی ویدیوهای قبل بهش نپرداختم. ببینید بچه‌ها، یه ناچارم فنی صحبت کنم. هر جمله به فرمول فی که از ذهن ما عبور میکنه حاصل یک حمله پروازگره و بدین ترتیب با حملات پیاپی پروازگران ذهن ما سرشار از گفتگوی درونی میشه. از اون ور ذهن رو متوقف میکنی، حمله متوقف میشه، پیوندگاه تو وارد حوزه ابرآگاهی و نهایتاً از آستانه توقف دنیا که بگذره وارد دقت دوم میشی. من قبلا هم اشاره کرده بودم توی یه جلسه‌ای که خود فرمول آگاهی فی که در من شکل میگیره در واقع از طریق نیروی اراده شخصی من خلق میشه، ولی اون نیرویی که خلق منو، این خلقت منو از ذهن عبور میده تا برای ظهور در دقت اول فیلتر و تفسیرش کنه توسط حمله پروازگر بر من وارد میشه. اوکی؟ و این گونه است که من تونال یک خالق محدود شده محسوب میشم. همه ما خالقیم دیگه، اینا قبلا اشاره کردن. اما چرا محدود شدیم؟ ما رو محدود کردند و دلیلش هم به همون اصل مطلبه. ما گفتیم بیگانه. دونخوان میگه هر فکری که به ذهن ما خطور میکنه حاصل یک تماس این موجودات انرژیمند با ماست که حالا فرمانهایی رو به ذهن فرد دیکته میکنه. مثلا گفتیم پشپشگران یه چیزهایی رو زمزمه میکنن تو گوش ما. بنابراین نظام تفسیری منطق ما به عبارتی میشه گفتش که عطیه غیر ارگانیک هاست. ما این نظام تفسیری رو برداشتیم، نظامهای اجتماعی رو خلق کردیم، قلمروهای سیاسی، حکومت‌ها شکل گرفت. در واقع در یک کلام دقت اول ما که الان درش هستیم، شما یه خونه داری، در یه خونه زندگی میکنی. تو دقت دوم اینطور نیست. تو دقت دوم خونه هم بسازی پاشیده میشه به خاطر اینکه همه چیز متزلزله. ما خواستیم که یک چنین خونه‌ای بسازیم، این خونه‌ای که تو درش داری زندگی میکنی. اینا همش موهبت غیر ارگانیکاست. بنابراین اون حملات پروازگر درسته برای انرژی خاری خودشون، اما در عمل ما چی گرفتیم؟ یه چیز دادیم، چی گرفتیم دیگه. در یک کلام این دقت اول ما، این جزیره تونالی که ما سازماندهی کردیم این شکلی و منظم چیده شده، الان شما میبینید محصول حملات غیر ارگانیکیه که سبب ثبات پیوندگاه ما در موضع عادی شده. این جایی که الان وجود داره، یعنی به فاصله یک بازو در پشت شانه راست، اونچنان که بینندگان میگن. به این عنوان که این خرد چیه؟ آقا چی به ما داره؟ در اواخر عصر آتلانتیسیان ها اجداد ما چی دریافت کردن؟ این خرد، این منطق رو گرفتند که بخوان سازماندهی کنن جزیره تونالشون رو دیگه. قلمرو آگاهیشون رو منفک و خوشگل با یه چیدمان مخصوص ارنج کنن. این ابزار تنها به کمک منطق میتونست پدید بیاد دیگه. واسه همینه که موضع همیشگی پیوندگاه رو بهش میگن جایگاه خرد، جایگاه منطق. به وفور شنیدید دیگه توی کتابای کارلوس کاستاندا. اما بگذاریم. عرض به خدمتتون بچه‌ها، ما گفتیم که پروازگران شبیه سایه هستن. یکم برین ویژگی‌های پروازگران رو باز کنیم که این چه موجوداتی هستن. سایه نامیدن پروازگر، اونطور که خود کارلوس هم از استعاره سایه‌های گلی برای اشاره بهشون استفاده کرده، صرفاً راهی برای صحبت درباره چیزیه که به قالب توصیف و حرف زدن و فکر کردن هم حتی در نمیاد. یعنی اینکه من هر چی بخوام بهتون بگم هیچی نیست دیگه، مگر اینکه شما یک لحظه، یک ثانیه، 10 ثانیه تجربه بکنی، ببینید. چنان که دون ملچور هم آرماندو تورس رو میبره، میگه اصلا اینا فایده نداره، یه نظر کافیه که همه چیز برات روشن بشه. بنابراین سایه فکر نکنید که مثل این میمونه که یه چیزی مقابل خورشید قرار داره، اون طرف یه سایه‌ای روی پرده افتاده. نخیر، یک شیپ سایه وار شبح مانند دارن، واقعیتش اصلا قابل توصیف نیستن. تو حالتی از ادراک و آگاهی اینا قابل رؤیتن که ما نمیتونیم واقعا بگیم اینها ذاتاً سایه هن. نه، اصلا یک شیپ دارن، اینها یک محتوای انرژتیک دارن. حالا این سایه در واقع این وصف
از یه درک اولیه‌ای ناشی میشه که سالکی که در مواجهه با پروازگر قرار میگیره اون درک رو به دست میاره، تجربه میکنه و همزمان یه سری میشه گفتش که سایه‌های شبح مانندی هستن که از دید یک بیننده انرژی دارای یک ساختار انرژیمندن، همونطور که جلسه پیش هم اشاره شد، و یک پیوندگاه نسبتاً سیال رو در خودشون حمل میکنن. بنابراین تا همینجا میتونیم بگیریم که موجوداتی آگاه هستن. ما با یک سری موجودات هوشمند طرف هستیم چون پیوندگاه دارن. پیوندگاه داشتن در تئوری نوالیسم به معنای آگاه بودن، به معنای زنده بودن. بنابراین پروازگر موجود آگاهی است که ذهن نداره، بلکه اون ذهن رو در واقع به طعمه خودش القا میکنه. مثلا ساختار کوانتومیش اینطوریه. پس ذهن انسان بتونیم نتیجه بگیریم که مال خودش نیست. خیلی راحت. پروازگر همینطور تمرکز نداره بچه‌ها. از دید بینندگان پروازگر تمرکز نداره. بنابراین ذهنی که القا میکنه منشأ تمرکز ما نیست، بلکه این اراده ماست که در واقع منشأ اصلی تمرکز ماست. دیدید دیگه وقتی که شما دچار نوسانات پروازگر میشید، ارتعاشات خاصی به شما دست میده، چه میدونم مثل استرس، اضطراب، شما تمرکز نداری. این تمرکز نداشتن باز القایی پروازگره، به خاطر اینکه خود پروازگر تمرکز نداره. پیوندگاه داره ولی تمرکز نداره. اینرسی آگاهی پروازگر هم خیلی پایینه و اصلا ثبات نداره، دائما در حال تغییر، ارتعاش و بی‌نظم کلا. به همین خاطره که ایده فضاهای مجازی هم متأثر از این قضیه است دیگه. توی فضاهای مجازی که ما ثبات نداریم که مثلا کلا ایده فضاهای مجازی بچه‌ها و همه صنعت‌های دیگه توسط پروازگران به ذهن بشر و در واقع دانشمندان و فالوورهای ساینس اعطا شده. میدونی در واقع این موجودات میتونیم بگیم که خالقان حقیقی دقت‌های منفی هستن بچه‌ها. این نکته رو در نظر داشته باشید تا من سر جلسه دقت‌های منفی دوباره بهش برگردم. خالقان حقیقی دقت‌های منفی همین بیگانه‌ها هستن. با چه هدفی فعلا بمانند؟ با هدف اینکه خودشون رو تونالایز بکنن اصطلاحاً، که این البته منطقاً بدون کالونایز کردن آگاهی بشری رو سیاره زمین امکان پذیر نیست اصلا. یعنی آیندگان ما دوباره پروازگرانی هستند که تونالایز شدن، در کنار ما زندگی میکنن. به همونطور که میدونید بشر رو قرار حذف هم بکنن از چگالی سوم سیاره زمین. جایگزین انسان میشن. بگذاریم، نمیخوام دور بشم، بماند سر جلسه دقت‌های منفی. بنابراین بچه‌ها، پروازگران سربازان سازماندهی شده ماتریکسند که شخصیتی رو اساساً حمل نمی‌کنند و در عمل موجوداتی نیمه رباتیک و بی‌تفاوتند. رباتیک هم که به کار میبریم نه بدی معنا که آگاه نباشن، هوشمندن، ولی برای تقریب بزن بخوام واژه بهتون بگم، به تیپ ربات‌های پست مدرن که تقریباً خودآگاهی دارن مثل انسان‌ها. دقت می‌کنی چی میگم؟ و با این وجود در جایگاه بی‌ترحمن، یعنی اصلا براشون مهم نیست هدفشون چیه، مخاطبشون کیه. توی رویاها هم شما ملاقات کنید باشون، این خصوصیت جز پیش پا افتاده ترین ویژگی ها هستش که اینها دارن. توی تئوری ماتریکس هم اشاره کنم به عنوان ماشین‌های هوشمند و حرفه‌ای اینا در نظر گرفته میشن که کدگذاری شدن. اشاره کردم. پس بیراه نیست بچه‌ها که ما این پروازگران رو بردگان حیات بدونیم که البته عمرشون به میلیون‌ها سال میرسه ها، و این رو به خاطر این دارن که اصلا ارگانیسمی ندارن. اصلا این ارگانیسمه که ما رو محدود کرده دیگه. اونها هم که سلسله مراتب آگاهی کیهانی مشغول حیاتن. قبلا هم اشاره کردم توسط یه چشم غیر ارگانیک سازماندهی و رهبری میشن. در مکتب گنوسیسم هم حالا من نمیدونم تا چه حد اطلاع دارید، به این موجودات سایه‌گون آرخون یا آرکون میگن یا آرکان نامیده میشن که اونها هم اشاره میکنن قدمتشون به میلیون ها سال بیشتر از ظهور انسان آریایی یا آریانی در دقت اول میرسه و اینها در واقع سیر تکاملیشون چنان بوده که در طی اعصار گوناگون لمورین ها و آتلانتیسیان ها و غیره به تدریج تونستن از بند فیزیک رها بشن. دون ملچور میگه توده خودشون رو تونستن حل بکنند، محو بکنند، به انرژی تاریک در واقع تبدیل بشن که همین عامل اصلی طول عمر وحشتناکشونه دیگه. بنابراین بچه‌ها، ادراک پروازگران از کیهان درست مثل یک بیننده انرژی است که طعمه خودش رو به صورت میدانهای انرژی مشاهده میکنه و این نشون میده که آگاهی پروازگران در سکوت محضه، یعنی معادل همون معرفت خاموش ما، جریان دارن و ارتباطشون با منبع یه نوع میتونیم بگیم مثلا تفسیر کنیم از نوع تلپاتیکه، مثلا تلپاتیک فرمه.
و اینطوری هستش که دستورات و کدها رو از منبع و اون منشأ اصلیشون دریافت و پیاده سازی میکنن. بنابراین میتونید درک بکنید دیگه یک ساختار نیمه رباتیک دارن. به همین خاطره که در قیاس با موجودات ارگانیک طول عمر بسیاری دارن. چرا؟ چون از بند ماده، توده و فیزیک رها شدن دیگه. چقدر عجیبه که ما موجودات ارگانیک رو قربانی این قضیه کردن. از این نقطه نظر تا حالا بهش نگاه نکرده بودم. یعنی آیا میتونیم ادعا بکنیم که انسان‌ها کودکانی بودند که اینها برای سازماندهی آگاهی طویل خودشون روانه زمین کردند و ما رو به عنوان طعمه‌های خودشون پرورش دادند، به ما آموزش هم دادند که خودشون در سیستم متعالی خودشون به بقا بپردازن و انرژی حیات ما رو در این قفس مادی تاراج کنن. خیلی وحشتناک از این نقطه نظر بخوایم به قضیه تعالی موجودات غیر ارگانیک نگاه بکنیم و خورده خطری واقعا. خیلی خوب بچه‌ها، خسته نباشید. ممنون از شما مخاطبان دوست داشتنی که از ما حمایت میکنید، حالا چه مادی چه معرفتی. تا ویدیوی بعدی که حاوی سایر اطلاعات تکان دهنده راجع به موجودات سایه خواهد بود، مراقب خوبیاتون باشید.